سلام، گاهی به فرمایش رئیس رؤسا چنان سربسته حرف میزنیم که خودمونم نمیفهمیم چی گفتیم، منتها احتمالاً اونی که مخاطب این حرفه میفهمه. آقایی که تریبون یا منبرداری، کسی که تو فضای مجازی یا روزنامه ها فعالی، سیاسیون و غیر سیاسیونی که مخاطب دارید، این تریبون ها و منبرها و مخاطب ها حریم و حرمت دارند. چرا حرفتو با ادب نمیزنی؟ چرا هر چی سر زبونت میاد فوراً میگی؟ قبل حرف زدن یکم فکر کن. آخه این چه تعابیر زشتیه که آدم از برخی ها میشنوه و شوکه میشه. در ضمن بعضی از آقایون انگار هنوز نگرفتن که آقا جلسه مطلقاً خصوصی دیگه وجود نداره. شما هر چی بگی یک ثانیه بعد روی اینترنته. اگه گرفتید پس دیگه چرا اینطوری حرف میزنید؟ مدتیه یه موج توی دستگاه‌های مختلف را افتاده که همایشی، برنامه‌ای، چیزی اگه دارن همه رو دست جمعی ببرن کیش. اینجوری هم فال، هم تماشا، هم چیزای دیگه. توی یکی از این لشکرکشی‌ها به کیش در مراسم افتتاح مسابقات بین‌المللی موجتای که یه چیزی تو مایه‌های بوکس، 8 نفر، درست شنیدید، 8 نفر سخنرانی کردند. این ورزشکارا که میتونن انواع مشت و لگد رو تحمل کنن، ببین که در برابر این همه سخنرانی به چه روزی افتادن. برادران سخنرانی، این تفلکی ها خارجی هند، یکم بهشون رحم کنید، گناه دارن تفلکی ها. اعلام شد امسال قیمت کفن و دفن بالا نمیره. خب جای تشکر داره، بالاخره اگر کسی دور از جون بخواد امسال مرحوم بشه، لااقل در این یه مورد دیگه استرس نداره. اما مسئولان اگه از ما حرف شنوی دارند، علاوه بر قیمت کفن و دفن، بقیه قیمت‌ها رو هم مثل چند ماه بعد از هدفمندی کنترل کنند. شنیدیم برخی شرکت‌های دولتی و غیر دولتی خوابایی برای قیمت‌ها دیدن که کنترل مسئولین میتونه جلوی تعبیر شدنشون رو بگیره. راستی حواستون به اینایی هم که قیمت‌ها رو نمیبرند بالا ولی وزن و حجم جنس‌ها رو کم می‌کنند هست؟ تخمینه میلانی که کارگردان توی برنامه این هفته 7 تا تونست فرهنگ و سنت‌های ما ایرانی‌ها رو برد زیر سوال و از غربی‌ها تعریف و تمجید کرد. خب تا اینجاش مثلا تضارب آرا و آزادی بیان، اما موتورش که داغ شد کار به توهین به ملت رسید دیگه. ببینید، محال شما در ایران موجودی پیدا کنین عقده‌ای نباشه. به زبان فارسی یعنی همه مردم ایران یه دادم عقده‌ای هستند. حالا همین کارگردان روشنفکر با این نگاه به هموطناش و با این طرز تفکر وقتی بخواد کار فرهنگی کنه و فیلم بسازه چی میشه؟ واقعا چی میشه؟ سنت خوابیدن در همایش گویا یه سنت جهانیه. جو بایدن هم پای سخنرانی اوباما خوابه. جالبه که تصویر بردار هم جهت اطلاع امریکایی‌ها این صحنه رو خوب شکار کرده. راستی گنجیش که لالا سنجاب لالا به انگلیسی چی میشه؟ فکرشو بکنید، کلنگ آماده، زمین آماده، همه چی آماده، چقدر این صحنه وسوسه انگیزه. اما خبر شگفت انگیز این که یک وزیر از زدن کلنگ خودداری کرده. میگن نیکزاد وزیر مسکن در مسکن مهر همدان گفته من کلنگ پروژه‌ای که کاراش آماده نباشه رو نمیزنم، تبلیغاتیه. خب مبارکه، انشالله بقیه هم یاد بگیرند و از این به بعد کلنگ نیمه تمام یا کلنگ دوباره و چند باره نزنند لطفاً. یعنی میشه؟ انگلیسی‌ها این هفته آمدند که منشور کوروش از موزه ملی خیابان 30 تیر تهران ببرند. مشایی دیر رسید، دوباره منشور رو در آوردن که اونو روی دست بگیره و سخنرانی کنه. من امروز رو روز بزرگی میدونم برای ملت ایران. الان که دارن میبرندش روز بزرگیه استاد اعظم. منشور ما قراره بره انگلیس، این کجاش روز بزرگیه؟ نکنه شما با همه جهان شمولیتون انگلیسی ها رو نمیشناسید؟ فقط به عنوان نمونه این سایت سفارت انگلیسه که 4 خیابون اون طرفتر از شماست، 4 استانبول، فیلتر شکن اگه دارید ببینید، تمام صفحاتش پر از این که ما ضد حقوق بشریم، فلان فلان شده ایم و 1000 تا بد و بیراه دیگه. استاد ایران دوستی، لااقل به این آدم انگلیسی میگفتی که آخه چی شد موزه هاتون پر شد از میراث فرهنگی ما؟ یه قرولندی به جونش میزدی، چیزی که نمیگی جایزه هم بهش میدی؟
عراق به توافقایی رسیدیم، با اردن مذاکراتی داشتیم چون اردن هم مشکلاتی رو داره، کشور عربستان رو خیلی تشویق کردیم. روزی 100 بار هم مقامات کشورهای عربی رو تشویق کنید تکان نخواهند خورد. این روزا اینقدر مشکل دارن که 100 سال دیگه هم نوبت مهار قبار نمیشه. حرف شما هم که حرف مرده یکیه. 6 ماه پیش گفتید 5 سال دیگه، 6 سال بعدم میگید دوباره 5 سال دیگه، همینطوری الی آخر. تا 5 سال دیگه هم کی سر کار هست کی نیست. در گوشه این باغ زیبا در فرهزاد تهران عزیزان معتاد رو ببینید چقدر آرام مشغول هستن. نگار اومدن اردوی علمی عملی. حالا خبرنگار ما تصمیم میگیره با یکی از این عزیزان مصاحبه کنه. ببینید چه اعتماد به نفسی داره و چقدر راحت حرف میزنه. اعتیاد داری؟ بله. به چی؟ به شیشه و کراگوین. حالا مصاحبهشو میکنه و بعد میره به جمع دوستانش و فعالیت‌های علمی عملیشون رو با هم ادامه میدن. باریکلا به این پسرها و دخترهای خوب، باریکلا به دوستان مبارزه با مواد مخدر. البته جای شکر داره که توی باغن نه توی خیابون. شورای همکاری خلیج فارس گفته پیشنهادهایی برای حل و فصل این بحران دارد. آقا رحم کنید به گوش و اعصاب مردم، این صدا رو دیگه از کجا آوردید؟ خدایی به درد خبر میخوره. اصلا با این صدا کسی خبر گوش میکنه؟ برخی گوشه کنارا عجب وضعیه ها. اونایی که برنامه ما رو دنبال میکنن میدونن که تا به حال چند بار به نمایندگانی که در رای گیری ها مشارکت نمیکنند تذکر دادیم، تشویق کردیم، اخطار کردیم که آقا در رای گیری ها شرکت کنید، اما نکردن که نکردن. تا اینکه این هفته نماینده به جای همه این نماینده های رأی نده به توصیه جهت اطلاع عمل کرد و در اقدامی که واقعا تحسین و تشویق ما رو برانگیخت در رأی گیری حضور بسیار فعال یافت و به جای چندین و چند نفر رأی داد. واقعا دست مریزاد. ممنون که مشکل ما رو حل کردی. خداحافظ.